ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने. هانی من خیلی دوست دارم. اگه بعد مقصود واسه کسی خودمو باید فدا کنم، اون فقط تویی، فقط تو عزیزم. هیچکی بیشتر از من نمیتونه دوست داشته باشه. شما منو دوستم داشتین و بهای این دوست داشتنم به دست آوردین. نیازی نیست با کلمات بازی بکنید. تو لطف خیلی بزرگی بهم کردی. عصبانیت و ناراحتیت همش به جاست. ولی من چطور میتونستم تو رو به هارونی بدم که اون وقت... اصلا نمیخوام اینو بشنوم مامان شاینا. بیا دخترم، بیارش. بیا. بذارش اینجا. بفرما دخترم. برای من که هیچ وقت همچین صبحونه‌ای درست نکردین. چت شده دخترم؟ حافظت از دست رفته؟ یادت رفته؟ من همینجوری برای تو صبحونه درست میکردم. ما اینجا خدا رو شکر همه چی داریم. چرا زحمت کشیدین؟ این چه حرفیه زنده داشت جون؟ هیچ کی چیزی کم نداره. اینا همش از سر علاقه قلبی خودمونه. در ضمن زنده داشت، شما که ازدواج دخترتونو کردین، مسئولیتتونو به جا آوردین. لازم نبود من به دخترم اجازه‌ای بدم. هانی قبلا با من زندگی میکرد، از این به بعدم با من زندگی میکنه. شما هنوزم هانی رو دخترتون میگین زن دایی شاینا؟ من میخوام برم دستشویی. برو دخترم. چاندی تو هم باهاش برو. من الان نمیدونم با چه اسمی صداتون بزنم. بابا آدم خیلی خوبیه. بابای همه آدمای خوبی هن. فقط من اون مهره شطرنج بودم که همه ازش استفاده کردن. به چی فکر میکنی؟ دلم بدجوری شور میزنه. فکرم همش سمت هانی میره. احساس میکنم توی دردسری افتاده. پسرم قلبت چقدر پاکه. بعد این همه اتفاقی که افتاده هنوزم نگران اونی؟ حواسم ازش پرت نمیشه. بعضی وقتا فکر میکنم که برم پیشش و ازش بپرسم چرا همچین کاری با هم کرد. تو هیچ جایی نمیری الان که به هیچ وجه. پسرم تو به استراحت کامل نیاز داری عزیزم. اول خوب شو بعد در موردش فکر کن. خب سرعت ماشین رو زیاد کن. میخوام واسه پسرم نظری بدم. فراموشش کن. نگران نباش. مدیرت از شرکت زنگ زده بود. گفت یه جلسه ای دارین. آره باش حرف زدم.
یه چند روز دیگه میرم سر کار، به کارام میرسم. باشه خوبه. این شیرینی مناسبتش چیه؟ خانمون خوشمزه به نظر میرسه. مامان از بس غذای بیمارستان خوردم حالم بد شده. اینو باید امتحانش بکنم. این از خونه شاهین خانم اومده. از خونه شاهینه برای چی شیرینی اومده؟ آقا مقصود ازدواج کرده. چی؟ این که خبر خوبیه. ولی چیزی که تعجب داره اینه که توی ازدواج شوهرمه چرا عمه شیرینی پخش کرده. تو حالا چرا ساکت شدی؟ راستش ایشون با هانی خانم ازدواج کرده. هانی؟ چه مزخرفی داری میگی تو؟ تو دیوونه شدی؟ نه خیر خانم، 1000 مرتبه پرسیدم. مهتاب با راننده اومده بود. چطوری جرأت کردی با من تماس بگیری؟ هارون گوشی پیشم نبود. ببین من باید یه حرف خیلی مهمی رو بهت بزنم. فقط تویی که میتونی اونو بفهمونی. اون بهم میگه که من باید با آقا مقصود برین جهنم تو اون آقا مقصودت. باشه تو این شیرینی رو بگیر ببر آشپزخونه. برو. هارون صبر کن هارون. وایسا عزیزم، صبر کن ببین چی میگم. وایسا. فکر میکنی من وای میستم؟ اون چطور میتونه این کارو با هم بکنه؟ هارون لطفاً. حتما رسول اشتباه شنیده. من خودم میرم میبینم یا که اونو با خودم میارم. هارون وایسا پسرم. شاینا خبر ازدواج هانی اونو دیوونه کرد و با عصبانیت از خونه رفت. داره میاد خونه شما، کنترلش کن. اگه اون پسر منه تنها وارث بابایی تو هم هست. اون برادر زادته. لازم نیست اینا رو به یادم بیارین زنده شهناز. من هیچی رو فراموش نمی‌کنم. شاینا این قضیه رو کنترلش کن. دلم شور میزنه. من خیلی نگران پسرمم. چقدر زیبا شدی. نه درش نیار، بذار بمونه. میدونی به خدا باور کن من فکرشم نمی کردم تو اینقدر. اصلا باورم نمیشه که این آرایش بیشتر از قبل. چی شد؟ داری چی کار میکنی؟ آرایشتو به هم ریختی. وقتی تقدیر آدم به هم ریخته باشه صورت دیگه واسه کسی مهم نیست. من اونقدرام آدم بدی نیستم که تو فکر میکنی. میدونم من هیچ وقت فکرشم نمی کردم که با تو. شما از اینجا برید. اگرم که شما نمیرید من خودم یه لحظه صبر کن. باور کن من دروغ نمیگم. لطفاً از اینجا برید. अब तू ही बता दे कैसे जीना है सिखा दे बेवफा ही बना दे मुझे कोई बदुआ दे. من بلال در حضور خداوند متعال
این قرومی. همینطور که الان دست سارا رو گرفتم، برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی، خودم پرونده طلاقو باز. هانی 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 ای هارون پسرم چت شده عزیزم؟ چه بلایی سر خودت آوردی؟ فیلم بازی نکنین عمه، انگار اصلا نمیدونی. نه من واقعا نمیدونم. مگه با کسی دعوا کردی اومدی؟ وای خدای من، خدا عمر منو بهت بده، تو تنها یادگار داداشمی. منو به حرف نگیرین عمه، فقط جواب سوالمو بهم بدین. چی بگم هارون؟ من فقط به مقصود اجازه داده بودم زن دوم بگیره تا که اون ازم دور نشه. منم از خوشحالی اون خوش بودم. من چه میدونستم که اون اسم هانی رو میگه، میخواد هانی زنش بشه. این غیر ممکنه. من هانیو خیلی خوب میشناسم، اون اصلا اینجور آدمی نیست. وای من چرا باید به دروغ بگم؟ من خودم هنوز تو شوکم که هانی دختر منو و تو چرا سر من فریاد میزنی؟ مگه خودت اونو ول نکرده بودی؟ ول کردم؟ اینو کی بهتون گفته؟ اونی که سیلی زد. تو اونی که سیلی زدی نبودی؟ به کسی سیلی میزنی که روش حق داشته باشی. در ضمن من باهاتون حرفی ندارم. به نظرم مسئول همه اینا شمایی. برادرزادتونم، خوب میشناسمتون. لطفاً نخندین. دارم میخندم؟ میخواستم گریه کنم ولی چرا دارم میخندم؟ باید گریه کنم دیگه نه؟ باشه گریه کنین ولی خنده هاتون اذیت کننده است. چرا گریه کنم چاندی؟ مگه تو از خنده های من خوشت نمیاد؟ ای بابا من باید خوشحال باشم دیگه مگه نه؟ من الان ازدواج کردم، باید همش بخندم ها؟ منو مامان بزرگ فرستاد. شما که کمک لازم ندارین. کمک بخوام؟ من؟ آره کمک میخوام ولی کیه که کمکم بکنه؟ آخه کی به من کمک میکنه؟ اب تو هی بتا ده کیسه جینا ہے سکھا ده بے وفایی بنا ده. مامان من با تو می اومدم اما آزرا خیلی تب داره، چی کار کنم؟ شما براش حتما دعا کنید. این چه حرفیه میزنی؟ کنارش برای پسرم و عروسم دعا میکنم. میرم امامزاده دعای خیر میکنم. راستی مامان صدقه و خیرات حتما بده، هیچ کوتاهی نکنین لطفاً. این چه حرفیه؟ واسه پسرم و نوام هرچی خیرات بدم کمی. آها فهمیدی؟ هانی دخترم تو هم برای پسر دعا کن. حالا دیگه بریم، مقصود تو ماشین منتظره. تو هم برو تو. ببین دستمال بگیر به نیتش ببند. باشه بریم. من خواستم خودم واسه خوشحالی هانیم برم امامزاده و براش دعا کنم که خدا خوشبختش کنه. بیاین بشینی. اون خوشحال بود مامان، داشت میخندید. این یعنی هر اتفاقی که افتاده با رضایت خودش بوده. اما این چطور ممکنه؟ من چی میتونم بگم؟ اون 24 ساعته با مقصود بوده عزیزم. حتما بهش عادت کرده.
و اینکه اخلاق مقصودو که خودت میدونی. اما هانی اینطوری نبود. اون همچین دختری نبود ماما. چه میدونم والا. تو با چشمای خودت دیدیش که داشته میخندیده. اگه دلش شکسته بود که الان نمیتونست این کار بکنه، اذیت میشد. اون چرا با هم این کار رو کرد؟ نمیدونم، اما رفتارش خیلی وقت بود عوض شده بود. اول به من بی احترامی کرد، بعدم که تصادف تو رو شنید و اصلا براش مهم نبود. الانم که خودت رفتی دیدیش. هارون عزیزم، ولش کن، بی خیالش شو، فراموشش کن. آخه چرا انقدر دوستش داری؟ چرا به خاطر اون افسرده‌ای؟ مگه دختر برات کمه بهتر از اون پیدا میکنی؟ فراموشش کن. مامان حرف شما هم درسته، اما باید یه توجیهی داشته باشه که چرا اینجوری شد. هارون پسرم، آروم باش. از خونه برو بیرون. خب یه زندگی تازه رو شروع کن، دوستای جدید پیدا کن. چیکار کردی؟ باهاش حرف زدی؟ آره، گفت که برام دعا میکنه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. اینجا چه خبره؟ منم همینو میخوام بگم مامان، که اینجا چه خبره. به جای اینکه از من بپرسین، برین از داداش بپرسین. از اونم میپرسم. اما این ماجرا از کی شروع شده؟ شرایط عوض شد. اگه مشکل داداش شما تموم شده، به مشکل داداش من برسین. ماشاءالله ماشاءالله، چه چهرت نورانی شده. بیا دخترم بشین، میخوام باهات حرف بزنم. بشین. از حالا عروس منی، اما منو مادر خودتم بدون. در ضمن هر رابطه‌ای که با شاینا داشتی، از زمانی که با مقصود عقد کردی، دیگه همه این رابطه ها تموم شده. دیگه اون هووته. میدونی که ذات هوو مثل عقرب میمونه. عقرب وقتی به دنیا میاد حتی مادرش هم نیش میزنه. هوو هم مثل عقرب میمونه. فهمیدی چی میگم؟ مراقب باش. هانی خانوم، شما اینجا نشستین؟ من اونجا همه خونه رو دنبالتون گشتم. چرا؟ مگه چه اتفاقی افتاده؟ شاینا خانوم سر میز صبحانه حاضر نشستن، منتظر هاری خانوم هستن. این امروز با ما صبحونه میخوره. من میرم بیرون. خدافظ. دختر
شما صبحونتون رو میخوردین؟ صبحونه، نهار، شام همش رو من با تو میخورم مگه نه؟ اینقدر زود فراموش کردی؟ خب مادر جون کارم داشت. آره دارم میبینم. بشین. ایوا مقصود جای شما که اینجاست. نه بشین. چه فرقی میکنه؟ همینجا میشینم. به این میگن عدالت صحیح و درست برقرار شده واقعا. شاینا تازه 4 روز شده. ثانیه به ثانیه‌شو حساب میکنم. مگه من چی کار کردم که ثانیه به ثانیه‌شو حساب میکنی؟ اگه تو فکر میکنی ازم اشتباهی سر زده، پس من ازت معذرت میخوام. ای بابا من داشتم همینجوری میگفتم. خودت خیلی خوب میدونی که هیچ حرفی رو همینجوری نمیگی. چه حرفای الکی داری میزنی؟ بفرمایید شروع کنید. چای بریزم برات عزیزم؟ واسه همین گفتم چشاتو باز نگه دار. اون از بچگی همین عادتو داشت. هر کاری که دلش میخواست و همون کارو میکرد. مامان شما تعجب نکردین؟ کجاش تعجب داره؟ اونا دختر دایی پسرم من. چی میگن؟ عمه زاده و اون یکی هم که خب دایی زادشه دیگه. در ضمن من از اول اینو میدونستم. مامان شما میدونستین و به ما نگفتین؟ آره؟ این کجاش گفتن داره؟ هر چیزی یه زمانی داره، یه روشی داره. شما دوتا چرا اینقدر از من سوال جواب میکنی؟ واسه اینکه من نمیخوام اون چاندی زن داداشم بشه. تو ساکت باش. لازم نکردی تو این مسائل دخالت بکنی، فهمیدی؟ من که میتونم دخالت کنم نه؟ مامان حرف منو بشنوین. من واسه پسرم خیلی آرزو دارم. حواست باشه نوه من تو کوچه نمونده. تو کوچه که نمونده مامان، اما در واقع ارزشش از اینم پایین تر آورده. اما شما نمیخواین این موضوع رو بفهمین نه بدونین. چون مال بعد به خیرش صاحبشه. این چی داره میگه؟ این الان چی میگفت؟ هیچی مامان. بیا اینجا. پاهم خیلی درد میکنه. بشین پاهامو ماساژ بده. اینو هم به اون چاندی بگیم. در ضمن هنوز حالم کامل خوب نشده. خدایا توبه. خیلی دختر تنبلی داری. بگیر رو سرت سوارش کن. دیدی؟ چطور از نوش حمایت کرد؟ خب به تو چه ربطی داره؟ ولی من اصلا براتون مهم نیستم. دخترای همسن من همشون نامزد شدن یا ازدواج کردن. اولش اون هانی رو ببین. مامان بزرگ همه طلاها ها رو بهش داد. یه ذره ادب داشته باش. اون زنداییته. آره زنداییم اولیا حضرته. تو خجالت نمیکشی هان؟ چه دختر بی‌حیایی هستی. خودت داری حرف ازدواج و نامزدیتو میزنی. توبه. ای بابا من به ازدواج علاقه ای ندارم، ولی حداقل نامزد بشم. عروسی عالم هدیه گیرش میاد و الان که هانیم از زندگی هارون بیرون شده. خب چرا ادای دختر خوبا رو در میاری؟ بدون خجالت حرف بزن، واضح بگو ببینم چی میخوای بگی. منظورم اینه زندوی شهناز الان واسش دنبال دختر میگرده. بی حیا، چقدر به این چیزا فکر میکنی؟ توبه. برو برام آب بیار. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌ش رو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. مهرو رو دوست دارم. عزیزم با دوست داشتن شکم سیر نمیشه. مهرو دختر بلند پروازیه و توی رویاهاش جایی واسه تو نذاشته. مامان وقتی این حرفا رو میزنی شک میکنم که مامانمی.
من مامانتم، دشمنت که نیستم، اما هر چه زودتر من چرا فکر میکنم که انگار یه جورایی منو جادو کردی؟ من هیچ کاری نکردم. شما هم به من از این حرفا نزنید. چرا نزنم؟ من حق دارم که حرف دلمو بزنم. همه حق خودشونو ادا کردن. منم مسئولیتمو به جا آوردم ولی باختم. نه اینجوری نگو. من واقعا تو رو دوست دارم. لطفاً شما از این حرفا به من نزنید. من نمیخوام از شما همچین حرفایی رو بشنوم. خیلی اذیت میشم. خیلی خوب باشه، دیگه از این حرفا نمیزنم. ولی من نمیتونم مانع خودمم بشم. من اونقدرام آدم بی احساسی نیستم که تو فکر میکنی. من میدونم این اتفاقا تو شرایطی که افتاد، میدونم سخته، میدونم خیلی سخته که بهش عادت کنی، ولی باید تمام تلاشتو بکنی. و اینو هم خیلی خوب میدونم که به چشم تو آدم خیلی بدی شناخته شدم، ولی به خدا قسم اینقدرام آدم بدی نیستم. من میفهمم احترام بین پیوندها یعنی چی. تا وقتی که بین من و تو هیچ پیوندی وجود نداشت، احساسی هم وجود نداشت. اما الان دیگه من و تو محرمی. پس همه چی هست. همه چی. رفتار مقصود باهات چطوره ها؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ازت پرسیدم که رفتار مقصود باهات خوبه یا نه؟ شما نباید این سوالو بپرسین. هانی، من فقط میخوام دلم آرامش داشته باشه. نه که تو اذیت بشی. من نمیتونم تحمل کنم. تو بچگی هم وقتی میدونم مامان شاینا، ذره اذیت منم نمیتونستین تحمل کنید. لطفاً اینو هی تکرارش نکنید. من خیلی خوب یادمه. منم دارم تلاش میکنم که لطفاتون رو جبران بکنم. خیلی داری تلخ حرف میزنی. تلاش میکنم شیرین حرف بزنم. شاینا خانوم، این گوشی هانی خانم که پیشتون بود. آره، این تو کمدم مونده بود. میتونی بگیریش. من نمیخوامش. دیگه هیچ نیازی بهش ندارم. چرا نمیخوای؟ گوشی خودته. آخه بخوام به کی زنگ بزنم؟ نیازی بهش ندارم. به مقصود زنگ بزن. ازش بپرس که کی میاد خونه. شما خودتون بپرسین و به منم بگید. هانی خانم خیلی دارن تلخ حرف میزنن.
همیشه هم آروم یه گوشه میشینن. با آقا مقصود خوشحال به نظر نمیرسن. با مقصود فقط شاهی نباید خوشحال باشه. فهمیدی؟ بله. آزرا که از اولش همینطوری بود، ولی چند روز عمه هم حرفای عجیبی میزنه. وقتی نگام بهش میفته بهم چشم قره میره. یه جوری به نظر میرسه انگار دوست نداره با امین حرف بزنم. ولی من که نمیرم پیش امین، اون خودش میاد با هم حرف میزنه. امین دوست داره باهات صحبت کنه نه؟ و تو؟ نمیدونم هانی، حس ششم بهم میگه که امین نمیتونه مرد زندگی بشه. چاندی، اون دخترایی که سایه پدرشون و بالای سرشون دارن نیازی نیست از حس ششمشون استفاده بکنن. فقط باید به پدرشون اعتماد کنن. اونا هیچ وقت تصمیم بدی واسه دخترشون نمیگیرن. بقیه کجا؟ رفتن جشن عروسی. تو نرفتی؟ نه. چرا؟ اگه برم مردم حرفای عجیبی میزنن. میگن این چاندیه، دختره طوائف. چاندی، از این جور حرفا نزن. با سکوت من واقعیت تغییر نمیکنه. آدما دروغ میگن، ولی دنیا دروغ نمیگه. همه چیو میگه. گذشته، حال، آینده. پنهان نمیمونه. تو عروسی شرکت کردم. دیگه تو ولیمه شرکت نمی کنم. هر کی منو میبینه همش سوال جوابم میکنه. قبلا هیچکی حال هانی رو نمیپرسیدا. الان همه ازش میپرسن. هانی چطوره؟ چرا اونو با خودت نیاوردی؟ اون حتما با مقصود شاینه، تو خیلی قوی هستی. همشون اعصابم خورد میکنن. از کی انقدر عصبانی شدی؟ از هیچکی عصبانی نشدم. فقط خسته شدم. دیگه شب دیر وقتم شده. بی خیال، بهش فکر نکن. چرا واسه خودت نگرانی درست میکنی؟ بگیر بخواب، نیمه شبه. من که میخوابم. شما کجا؟ فکر کنم منم برم بخوابم. خب اینجا اتاقتونه. دارم ازت سوال میپرسم. چرا با هم این کارو کردی؟ چرا عشق منو به سخره گرفتی؟ تو که خیلی خوشحال به نظر میای. این لباس، این آرایش. من که بیشتر از مقصود پول دارم ها؟ تو فقط با من بازی کردی. وایسا، تا جواب سوالمو ندادی نمیذارم از اینجا بری هانی. بگو. وقتی که میخواستم حرف بزنم تو
تو حاضر نبودی چیزی بشنوی. حالا دیگه حرفی واسه گفتن ندارم. داری دروغ میگی. قبلا هم دروغ گفته بودی، الان هم داری دروغ میگی. اون چیزی نیست که شما فکر میکنید. شما دچار तू ही मेरा अपना रे तुझको ये पता रे नहीं तोड़ते दिल जोड़ के तू क्या जाने तेरे बिन मर जाए DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.